سلام دوستان عزیز، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این پیراهن دخترانه رو آماده کردم که حاشیه‌اش به این صورت هستش و از این مدل ها استفاده کردم برای آستین و برای قسمت پایین لباس و پشت لباس. به این صورت هست مدل که همه رو براتون توضیح دادم و قسمت جلو پیله داره به این شکل، یه پیله های کوچیکی این قسمت زدم و قسمت پشت لباس هم به این صورت پیله داره. دوستان از بافت ساده کشباف استفاده کردم. این مدل این لباس کلاهش به این صورت هستش که از این قسمت ها دونه اضافه شده و به این شکل از پشتم بهتون نشون بدم به این شکل در میاد. این لباس برای کودکی که 1.5 سال هستش مناسب هستش و اگر بخواید بزرگتر ببافید در پایان ویدیو یه مقدار براتون توضیح دادم. از 5 تا دکمه استفاده کردم دوستان و اندازه ها رو هم در پایان ویدیو براتون گذاشتم. این لباس من از میل شماره 4 استفاده کردم و 3 تا کانوا گرفته بودم. مارک ناکو دوستان، مارک ناکو الیت بیبی گرفته بودم که یکمش اضافه اومده، ولی خب 3 تا کلاف 100 گرمی که 250 متر هستش، اینجا نوشته 100 گرم 250 متر هستش، احتیاج داریم و دیگه چیز دیگه نمیمونه. امیدوارم که شما هم این بافت رو ببافید و لذت ببرید. بافت بسیار زیبا و در عین حال ساده هم هستش و من تا اونجا که تونستم به شکل ساده براتون توضیح دادم. اگر میخواید که هر هفته یه لباس کودک رو آموزش ببینید با کانال من همراه باشید دوستان. اگر آماده هستید با هم بافت این لباس رو شروع میکنیم. دوستان عزیز الان من میخوام تکه جلو قسمتی که جا دکمه میخوره رو ببافم. من برای این قسمت 41 دونه سر انداختم که قسمت پایین باید 2 تا بافت رکن داشته باشیم. برای قسمت حاشیه پایین لباس 2 تا بافت رکن باید ببافیم. من 1 رج از زیر بافتم، بافت رکنم باید همش از زیر بافته بشه. من الان این 41 دونه رو که سر انداختم 1 رج به صورت ساده یعنی همه رو از زیر بافتم و رج دوم هم به همین شکل هستش، باید از زیر بافته شه. ببینید دوستان این قسمتی که نخ آویزون هست اینجا، یعنی قسمتی که سر انداختم، این 6 تا دونه ای هستش که برای حاشیه میخوام در نظر بگیرم و به صورت بافت رکن این ادامه پیدا میکنه. الان این رج دوم هست و رج دوم رو هم از زیر میبافم. خب این رج دوم رو من میبافم. خب رج دوم رو بافتم. من این قسمت این 2 تا دونه آخر رو ببینید نخ رو میارم سمت خودم و این 2 تا دونه آخر رو نبافته وارد میل میکنم. این کار رو به خاطر این انجام میدم که اینجا یه حاشیه صاف و گندمی رو به ما بده. یعنی این قسمتی هستش که جا دکمه ها روش زده میشه. و الان رج سوم هستیم. این 2 تا دونه ای که نبافته بودم رو این سمت از زیر میبافم و کلا این رج رو هم از زیر تا انتها میبافم. خب رج 3 رو هم از زیر بافتم. الان رسیدیم به رج 4. رج 4 رو هم از زیر میبافم. یعنی ما باید این قسمت 2 تا بافت رکن داشته باشیم، یعنی 4 تا رج از زیر ببافیم. خب این رج رو هم از زیر میبافم. خب الان رسیدیم دوباره به این 2 تا دونه آخر. نخ رو میارم سمت خودم، این 2 تا دونه نبافته وارد میل میشه به این صورت و رج بعد رج 5 هستیم و میخوایم اون مدل رو بندازیم. خب این 2 تا دونه
از زیر بافته میشه. 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا. این 6 تا دونه 6 تا دونه ای هستش که گفتم برای حاشیه در نظر گرفتم و این به صورت بافت رکن ادامه پیدا میکنه. حالا این قسمت میخوام اولین مدل رو بزنم. یک دونه ژوته میزنم به این صورت و 2 تا یکی میکنم، ولی از سمت رو 2 تا یکی میکنم. اینجا پشت لباس هست. یه دونه ژوته میزنم و دوباره 2 تا یکی میکنم به این صورت تا انتها به همین صورت انجام میدم. یه ژوته و 2 تا یکی، یه ژوته، 2 تا یکی، یه ژوته، 2 تا یکی، یه ژوته، 2 تا یکی. اینو تا انتها من به همین شکل یه ژوته 2 تا یکی از سمت رو انجام میدم، یعنی از سمت پشت کار. خب این رج رو به همین صورت یک ژوته زدم، 2 تا یکی کردم. اینجا یک دونه آخر میمونه که اون رو هم از زیر به این صورت یا همون از رو میبافیم. به این شکل الان در اومد. و بعد الان رج پنجم رو که مدل زدیم، حالا رج ششم، هفتم، هشتم و نهم رو باید به صورت بافت رکن ببافیم که 2 تا حاشیه رکن هم این قسمت به ما بده و این مدل وسط بیفته. ببینید 2 تا رکن این پایین هستش، بعد 2 تا رکن هم این قسمت بیفته. پس فقط باید این قسمت که 6 تا دونه حاشیه هستش رو فراموش نکنیم و این 2 تا دونه آخر رو نبافته وارد میل کنید و رج که شروع میکنید به باف دونه رو باید ببافید، دونه ها رو. خب الان ببینید این رج تمام دونه ها از زیر بافته میشه و این ژوته هایی که زدید به این صورت بافته میشه و سوراخ میفته. تا انتها اینو از زیر میبافیم. پس تا رج 9 به این صورت رکن بافته میشه. من این رج رو میبافم. این 2 تا دونه آخر نبافته به این صورت وارد میل میشه. ببینید دوستان الان این قسمت پشت لباس هست که من اینقدرش رو بافتم و در واقع میخوام قسمت جلوی لباس هم این حاشیه رو ببافیم. الان ببینید 2 تا بافت رکن پایین و بعد این مدل رو زدیم و بعد 2 تا بافت رکن داریم. الان باید این 2 تا بافت رکن رو ببافیم و بعد این مدل هشتی ها رو 2 بار تکرار بکنیم و بعد دوباره با 2 تا بافت رکن تموم میشه و ساده بافیمون شروع میشه. الان داریم این قسمت رو میبافیم ما. خب پس من تا رج 9 رو هم از بافت رکن میبافم و برمیگردم. خب الان بافت ما به این شکل در اومده. 2 تا بافت رکن اینجا داریم. من گفتم که رج 9 رو هم باید بافت رکن ببافیم، تا رج 9 بافت رکن ببافیم و بعد دوباره من یه رج دیگه هم از زیر بافتم. الان میخوام این قسمت ساده بافی داشته باشم، یعنی رج 10 رو از زیر بافتم. الان رج 11 هستش، میام از رو میبافم. خب این 2 تا دونه نبافته حاشیه رو اول میبافم، 1 2 و بعد 4 تا دونه بعدی رو، یعنی در واقع 6 تا رو میبافم، 2 4 5. این 6 تا رو بافتم و بعدش خب الان این رج رو میام از رو میبافم. میخوام اون سمت این بافت گندمی رو داشته باشم. میام این رج رو از رو میبافم.
و بعدش باید مدل 8 رو بزنیم. این قسمت الان ببینید پشت لباس هست. اینا رو همه رو از رو بافتم. دونه آخر رو از زیر. خب الان میخوایم مدلمون رو شروع بکنیم. این مدل رو میخوایم بزنیم دوستان. دقت کنید این قسمت هایی که به این صورت هست دوتا یکی شده به این سمت رفته این و این دوتا یکی شده به این سمت رفته، یعنی یکیش به سمت راست دوتا یکی شده و یکیش به سمت چپ دوتا یکی شده. دوباره اینجا وسطش چند تا دونه بافته شده ساده و بعد دوباره مدل شروع شده، دوتا یکی به این سمت دوتا یکی به این سمت هستش و به این شکل هست مدلمون. خب الان من این رج روی از رو بافتم و اینجا الان ببینید دو رج ساده بافی داریم به شکل بافت گندمی هستش و الان میخوایم مدلمون رو شروع بکنیم. اولین دونه رو خارج میکنم، نبافته دونه حاشیه هستش، از میل خارج کردم و دو تا دونه رو از زیر میبافم. 1 2 دو تا دونه رو از زیر میبافم. خب الان اینجا این دو تا دونه ای هستش که باید دوتا یکی بشه، ولی چون به این سمت میخوایم بره باید این دوتا دونه رو خارج کنید از میل و جابجا بکنید تا ببینید به این صورت گندمی صاف بالا بره. به این شکل، به این علته که این دوتا رو جابجا کردم. خب این دوتا رو جابجا میکنم، دوتا یکی کردم و یک ژوته میزنم به این شکل و بعد یک دونه از زیر میبافم، دوباره یک ژوته میزنم، این سمت رو دوتا یکی میکنم. دیگه اینجا نیازی نیستش که دونه ها رو جابجا کنیم چون این دوتا یکی که میکنم ببینید گندمیش صاف هستش و به این سمت رفته به این شکل. خب بعد از اینکه این دوتا یکی ها رو انجام دادیم 3 تا دونه رو میایم از زیر میبافیم. 3 تا دونه رو از زیر میبافیم و دوباره بافتمون از اینجا مدلمون شروع میشه. دوباره باید دوتا یکی بکنیم، دونه ها رو جابجا میکنیم. دونه ها رو جابجا کردم، دوتا یکی کردم، یک ژوته میزنم، یک دونه از زیر، دوباره یک ژوته و دوتا یکی ساده. خب دوباره این قسمت مدلم تموم شد و دوباره 3 تا دونه باید از زیر ببافیم. 3 تا دونه رو از زیر میبافم و باز مدل رو از ابتدا شروع میکنم. این دوتا رو جابجا میکنم، دوتا یکی جابجا کردم، یک ژوته میزنم، یک دونه از زیر، یک ژوته، دوتا یکی ساده، یعنی ساده منظورم این هستش که جابجا نمی کنم و بعد 3 تا از زیر. دوباره مدل شروع میشه، دوتا یکی جابجا میکنم، دوتا یکی میکنم این دونه ها رو، یک ژوته، یک دونه از زیر. ببینید یک ژوته این سمت هستش، یک دونه از زیر بافته میشه، یک ژوته هم این سمت باید زده بشه
و بعد 2 تا یکی ساده به این شکل و بعد 3 تا از زیر 2 تا 3 تا. مدل تموم شد و رسیدیم به این 6 تا دونه حاشیه که از زیر بافته میشه. 2 تا دونه آخر به این شکل. ببینید حاشیه این سمت به این شکل در اومده و این سمت هم به این شکل. خب حالا رج مدل رو که زدیم، رج بعد 6 تا بافت حاشیه‌ام رو میبافم از زیر. رج رو که رسیدیم همه دونه ها رو از 2 4 5 6 این 6 تا بافت رکن رو بافتم و الان این رج همه دونه ها رو از رو می بافم. یعنی اون رجی که مدل زدم الان باید این دونه ها رو ببینید از رو می بافم و دونه هایی که ژوته زده بودم به این شکل بافته میشه که سوراخ بیافته. پس همه دونه ها این رج از رو من می بافم. رج بعد مدل رو توضیح میدم. خب اون رج رو بافتم، رج رو الان رسیدیم به رجی که دوباره باید مدلمون رو بندازیم. دونه اول نبافته از میل خارج میشه، دونه حاشیه هستش. و بعد ببینید اولین باری که مدل رو زدیم دوستان، ما 2 تا دونه بعد از دونه اول که حاشیه بود 2 تا دونه رو از زیر بافتیم. این سری ببینید 1 دونه رو باید از زیر ببافید و 2 تا دونه بعد رو جابجا کنید. 2 تا دونه بعد رو جابجا بکنید و 2 تا یکی بکنید به این شکل. اینجا دیگه مدل خودش رو نشون میده و جهتش رو خودش بهمون نشون میده. نگاه بکنید به این صورت هستش. 1 دونه تک این وسط هست، این سمت و این سمتش سوراخ هستش و الان ببینید به این سوراخ که رسیدیم اینجا یه ژوته میزنیم. یه ژوته میزنیم و این بار این دونه که خب از زیر بافته میشه، یه ژوته زدم، این از زیر بافته میشه، این هم از زیر بافته میشه، این هم از زیر بافته میشه و دوباره اینجا یه ژوته میزنم، 2 تا یکی ساده به این شکل. و بعد دوباره این قسمت این رو از زیر میبافم، 1 دونه از زیر بافتم، دوباره این 2 تا دونه جهتش تغییر میکنه، دوباره یعنی مدلمون از اول تکرار میشه. این 2 تا رو 2 تا یکی میکنم به این سمت و به این شکل 2 تا یکی کردم، دوباره رسیدم به این سوراخ، یه دونه ژوته میزنم و بعد اینا رو از زیر میبافم، 2 تا 3 تا، 1 دونه ژوته میزنم، 2 تا یکی ساده و بعد 1 دونه از زیر میبافم. رسیدم به این قسمت، دوباره این 2 تا رو باید جابجا بکنیم به این شکل، 2 تا یکی میشه. دوباره رسیدیم به این سوراخ، 1 ژوته میزنم، اینا از زیر بافته میشه، این 3 تا. رسیدیم به این سوراخ، 1 ژوته میزنم، 2 تا یکی ساده و بعد دوباره 1 دونه از زیر میبافم، 2 تا دونه رو جابجا میکنم. این مدل هی تکرار شده. 2 تا یکی کردم به این سمت، به سوراخ رسیدم، 1 دونه ژوته میزنم، اینا رو از زیر میبافم، 3 تا دونه رو. این دونه ای بود که وسط بود و این سمت و اون سمتش دونه اضافه شده بود. الان 3 تا شده، 3 تا از زیر بافته میشه. دوباره به سوراخ رسیدم، 1 ژوته میزنم، 2 تا یکی ساده
به این شکل. و بعد الان ببینید 2 4 6 این 6 تا دونه حاشیه هست و این 2 تا دونه رو هم از زیر میبافم و بعد دونه حاشیه از زیر بافته میشه، 6 تا دونه حاشیه از زیر بافته میشه، 2 تا دونه نبافته وارد میل میشه و رج بعد تمام دونه ها به غیر از این 6 تا که حاشیه هست و بافت رکن هست از رو بافته میشه. الان این 6 تا رو من میبافم از زیر، 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا و بعد بقیه دونه ها از رو بافته میشه. اون سمت مدل بود، الان این سمت باید از رو ببافیم. خب من این رو از رو میبافم. دوستان رج رو من بافتم و الان رسیدم به رج زیر و رج پایانی مدلمون هستش که به این صورت بافته میشه که الان براتون توضیح میدم. اولین باری که من مدل رو زدم دونه اول که حاشیه بود رو در آوردم و 2 تا از زیر بافتم. دومین بار که مدل رو زدم دونه اول که حاشیه بود رو وارد میل کردم و 1 دونه از زیر بافتم و بعد 2 تا یکی کردیم. الان این قسمت که میخوایم مدل بزنیم دونه اول رو در میاریم و دیگه دونه بافته نمیشه، بلا فاصله باید دونه ها رو جابجا بکنیم، یعنی دونه دیگه از زیر بافته نمیشه. اینجا این دونه ها رو با هم جابجا میکنم و 2 تا یکی میکنم به این شکل. به این شکل 2 تا یکی میکنم و این قسمت ژوته میزنم و بعد این دونه ها رو 1 2 3 4 5 تا شدن. 5 تا دونه رو از زیر میبافم. اولین بار 1 دونه بود، بعد که ژوته زدیم سمت چپ و راستش بعد شد 3 تا، بعد دوباره سمت چپ و راستش ژوته زدیم، الان 5 تا دونه هستش که از زیر بافته میشه و بعد 1 ژوته میزنم و بعد ببینید این 3 تا دونه چون رج پایانی مدلم هست این 3 تا دونه رو با هم یکی میکنم به این شکل. اینجا این قسمت مثلثی شده و به هم چسبیده میشه، به این شکل در میاد و بعد دوباره من اینجا 1 ژوته میزنم و 5 تا دونه از زیر میبافم. 1 2 3 4 5. این 5 تا دونه ای که وسط هست از زیر بافته میشه، دوباره 1 ژوته میزنم و این 3 تا رو با هم دیگه یکی میکنم. قشنگ مشخص هستش. ببینید این سمت این 8 که به این صورت هستش به هم دیگه اینجا رسیده و این 3 تا با هم یکی شده و 1 دونه میشه. دوباره 1 ژوته میزنم به این سوراخ میرسم و 5 تا دونه رو از زیر میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا، دوباره 1 ژوته و این 3 تا با هم یکی میشه. دوباره 1 ژوته و 5 تا از زیر. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا و 1 ژوته میزنم و الان ببینید 3 تا دونه داریم از زیر و 6 تا هم که دونه های حاشیه هستش. این قسمت دقیقا مثل همین ابتدای کار هستش دیگه. خب این 2 تا رو یکی میکنم و 1 دونه میبافم و بعد 6 تا دونه بافت حاشیه رو میبافم که این 2 تا دونهش به این صورت وارد میل میشه. الان مدلمون به این شکل در اومد، یعنی اولین مدل رو زدم. حالا نمیدونم مدل 7 هستش، اگه از این قسمت رو حساب کنیم این شکلی حساب کنیم میشه 8. خب بعد رج بعد دوباره
به غیر از این 6 تای بافت حاشیه که رکن بافته میشه، بقیه دونه ها از رو بافته میشه. 2 تا، 3 تا، 4، 5. این 6 تا دونه رو از زیر بافتم و بقیه دونه ها از رو بافته میشه و رج بعد دوباره مدل رو شروع میکنیم. خب دوستان، اولین مدلمون رو ما زدیم، تموم شد. حالا من میخوام که این مدل 2 بار تکرار بشه. خب یعنی الان به این مدل دیگه ما کاری نداریم، نگاه نمی کنیم و بعد دوباره از رج اول مدل باید اینجا شروع بکنیم به بافت. ببینید دوستان، الان این قسمت یک دفعه من این مدل رو اینجا زدم و بعد دوباره مدلمون ببینید تکرار شده. یک بار این قسمت، یک بارم این قسمت. یعنی من 2 بار این مدل رو میخوام بزنم برای حاشیه. دقیقاً باید دوباره از ابتدای اولین رج مدل شروع بکنیم به بافت. اولین رج مدل به این صورت بودش که اولین دونه رو که دونه حاشیه بود در می آوردیم، درسته، و 2 تا از زیر می بافتیم. دیگه به این سوراخ هایی که این پایین هست و اینو توجه نکنید که مدل رو قاطی نکنید، به خاطر اینکه اینجا دیگه مدلمون دوباره از ابتدا شروع شده. یک دونه حاشیه رو بافتیم، 2 تا از زیر و این 2 تا با هم جابجا شد. به این صورت بود، درسته؟ خب این 2 تا رو جابجا کردیم و 2 تا یکی کردیم، یعنی این قسمت 2 تا یکی کردیم، یک ژوته زدیم، یک دونه از زیر بافتیم، یک ژوته زدیم و 2 تا یکی ساده. بعد از اینکه 2 تا یکی ساده رو انجام دادیم، 3 تا رو از زیر بافتیم، 2 تا، 3 تا و بعد دوباره مدلمون رو از ابتدا شروع کردیم. دوباره 2 تا رو جابجا کردیم، این 2 تا رو جابجا کردیم، 2 تا یکی کردیم، یک ژوته زدیم، یک دونه از زیر بافتم، یک ژوته، 2 تا یکی ساده، 2 تا یکی ساده و بعد 3 تا از زیر، 2 تا، 3 تا، 3 تا از زیر و بعد دوباره مدلمون شروع شد. این 2 تا رو دوباره جابجا کردم، 2 تا یکی کردم، یک ژوته، یک دونه از زیر، یک ژوته، 2 تا یکی ساده و بعد 3 تا از زیر، 2 تا، 3 تا از زیر، دوباره 2 تا یکی کردم، جابجا کردم دونه ها رو، 2 تا یکی، یک ژوته، یه دونه از زیر، یک ژوته، 2 تا یکی ساده، 2 تا یکی ساده و 1، 2، 3 تا از زیر و رسیدیم به بافت حاشیه. 1، 2، 3، 4، 2 تا دونه نبافته وارد میل میشه و بعد دوباره رج بعد از رو هستش. دوباره شما میتونید ویدیو رو بزنید قبل و بعد از اینجا به بعد رو تکرار بکنید، یعنی از رج اول رو ببافید، رج دوم که از رو هستش، رج سوم مدل و بعد به همین ترتیب یک مدل دیگه اینجا بزنید. خب دوستان عزیز، همونطوری که براتون توضیح دادم، من دومین مدل رو هم طبق همون توضیحی که دادم برای اولین مدل اون رو کامل کردم و الان آخرین مدل رو که زدم، آخرین رج مدل رو که بافتم، الان به این شکل در اومده. خب حالا باید 2 تا بافت رکن این قسمت داشته باشیم و حاشیه پایین لباس تموم میشه. مثل همین قسمت که 2 تا بافت رکن داریم، باید با 2 تا بافت رکن هم این قسمت تموم بشه. خب الان من یک رج از زیر میبافم،
و بعد باید اولین جا دکمه رو هم در رج بعد بزنیم. خب الان من این رج رو میبافم. من این رج رو کامل از زیر میبافم، رج بعد رو هم از زیر میبافم. بعد رسیدم به این 6 تا دونه حاشیه که میخواستم جا دکمه بزنم، اون رو براتون توضیح میدم. خب من رجای زیری که گفته بودم رو بافتم و رسیدم به 2 4 6. این یه دونه رو ببافم، رسیدم به این 6 تا دونه حاشیه که اینجا میخوام اولین جا دکمم رو باز بکنم. خب برای جا دکمه باز کردن ببینید 2 تا دونه رو من میبافم، 1 2 تا دونه از زیر میبافم، بعد 1 دونه ژوته میزنم و این دوتا رو با هم دیگه یکی میکنم. به این صورت 2 تا یکی کردم و بعد 2 تا دونه آخر که حاشیه هستش نخ رو میارم سمت خودم، 2 تا دونه نبافته وارد میل میشه. اولین جا دکمه رو اینجا زدیم و الان اولین بافت رکنمون دیده میشه که گفتم باید 2 تا باشه. رج بعد رو هم باید به صورت زیر ببافیم، بافت رکن یعنی. خب اول این 2 تا دونه رو میبافم، 2 تا، بعد 4 تا دونه بعدی که برای حاشیه است 3 تا، اینم جا دکممونه که به این صورت میبافیم که باز در بیاد و بعد کل این رج رو هم باید از زیر ببافیم. خب من این رو همه رو از زیر میبافم. خب الان ببینید اینجا 2 تا بافت رکن داریم. کلا مدلمون برای حاشیه قسمت پایین به این صورت در اومد و تموم شد و از اینجا به بعد باید دیگه ساده بافی داشته باشیم، یعنی اینکه یک رج از زیر یک رج از رو ببافیم تا برسیم به قسمت پیله. الان این رج رو از زیر میبافم، ببینید این رج از زیر بافته میشه، رج بعد از رو به همین صورت میبافیم تا به پیله ها برسیم و من پیله ها رو براتون توضیح میدم. فقط باید حواستون باشه که بعد از هر 10 تا بافت رکن جا دکمه بزنیم که اولین جا دکمه رو ما زدیم. این رج رو من میبافم دیگه، از این به بعد ساده بافی هستش. این 6 تا دونه اینجا جا دکممونه به این شکل در اومده. این رو به این صورت میبافم و بعد خب این 2 تا دونه آخر نبافته به این شکل وارد میل میشه. حالا رج بعد رجی هستش که باید کل دونه ها از رو بافته شه به غیر از این 6 تا دونه که گفتم به صورت بافت رکن بافته میشه. خب اول من این 6 تا دونه رو از زیر میبافم، 1 2 3 4 5 6. این 6 تا دونه رو بافتم و نخ رو میارم سمت خودم و دیگه این رج رو از رو میبافم. گفتم ساده بافی هست، اون رج از زیر بافته بودم، این رج از زیر، دوباره از رو، یعنی یک رج از زیر یک رج از رو. الان از رو هستش، رج بعد از زیر میشه. به همین ترتیب میبافیم تا برسیم به پیله ها و این قسمت هم هر 10 تا بافت رکنی که شمردیم، ببینید از قسمتی که جلوی لباس هست الان ببینید اینجا جا دکمه هستش، 1 2 تا بافت رکن داریم این قسمت، 10 تا که شد دومی جا دکمه رو میزنیم. دوستان الان این قسمت رو من انقدر ساده بافی کردم که 3 تا هم جا دکمه داره اینجا. ببینید یکی این قسمت و بعد از 10 تا
بافت رکن دومین جا دکمه رو زدم و دوباره بعد از 10 تا بافت رکن سومین جا دکمه رو زدم و بعد از سومین جا دکمه 1 2 3 4 5 6 7 8 تا بافت رکن داریم و الان میخوام که اینجا پیله ها رو درست بکنم که اول اندازه این قسمت رو بهتون میگم. از این قسمت 24 سانتی متر هستش قدش و برای درست کردن پیله به 2 تا از این میلای کمکی که همون میلهای جوراب هستش لازم داریم. 2 تا از اینا رو احتیاج داریم که کار ما رو ساده میکنه. 15 تا دونه رو من به شکل بافت زیر اینجا بافتم و این قسمت میخوام پیله ها رو بزنم. پیله های ما 2 تایی هستش دوستان. 2 تا دونه رو میگیرم و وارد این میله کمکی میکنم به این صورت و این رو اینجا قرار میدم. شستم رو روی این میل میذارم و بعد 2 تا دونه دیگه رو هم وارد این یکی میل میکنم و بعد این دوتا رو دوستان ببینید این میل رو به این شکل بچرخونید و میل اصلیمون هم زیر قرار داره و بعد اینا رو کنار هم قرار بدید. نخم رو بردارم. یک دونه از میل رویی، یک دونه از این میل، یک دونه از میل وسط و یک دونه از میل زیری رو باید با هم بگیرید و از زیر ببافید به این شکل و بعد این 3 تا دونه رو باید در بیارید به این شکل در میاریم و این رو سفت میکنیم و بعد دونه بعدی رو هم به همین شکل یک دونه از میل بالایی، یک دونه از میل بالایی، یک دونه از میل وسط و یک دونه هم از میل زیری میگیریم به این شکل و بعد این رو از زیر دونه رو در میاریم و 3 تا دونه رو خارج میکنیم. پیله ما به این شکل در اومده الان و بعد حالا پیله بعدی رو ببینید این به این سمت هستش جهتش و الان پیله بعدی باید به این سمت باشه و به هم دیگه برسن اینا. خب اینجا این سری این میل اصلی باید رو قرار بگیره و میلای کمکی زیر. 2 تا دونه رو روی میل میزنم و این رو اون سمت قرار میدم و بعد دوباره 2 تا دونه دیگر رو روی میل قرار میدم. اون سمت به این شکل چرخوندیم. الان ببینید دوستان این رو به این شکل باید بچرخونید. این میل رو به این شکل بچرخونیم و میل اصلیمون رو هستش که اینا اینطوری به هم دیگه برسن. و بعد حالا باید مثل همین قسمت این دونه ها رو ببافیم. یک دونه از میل بالایی، یک دونه از میل وسط و یک دونه هم از میل زیر رو میگیریم و از زیر میبافیم. دونه رو در میاریم. یک بار دیگه انجام بدم. و بعد 3 تا دونه رو خارج میکنیم به این شکل. این رو یکم محکم میکنم و بعد دوباره یک دونه از میل بالایی، یک دونه از میل وسط و یک دونه هم میل زیر. دونه رو از زیر میکشم بیرون و 3 تا رو خارج میکنم. به این شکل در میاد پیلمون. و بعد بقیه دونه ها رو دیگه به شکل بافت ساده میبافیم.
پیلمون به این شکل در اومده. بعد از اینکه پیله رو زدیم باید کشبافمون رو شروع بکنیم که رج بعد کشباف رو شروع میکنم و حواسمون باشه که جا دکمه رو هم فراموش نکنیم. این دوتا دونه نبافته وارد میل میشه. الان ببینید این آخرین سومین جا دکمه‌ای که زدیم 1 2 3 4 5 6 7 8 تا بافت رکن هستش. خب این 6 تا بافت حاشیه‌مون رو میبافیم. 2 تا 3 4 5 6 و همینجا بافت کشبافمون رو از همین سمت شروع میکنیم. با 2 تا از زیر شروع میکنیم. 2 تا زیر، با 2 تا رو شروع میکنیم اینجا رو دوستان که اون سمت درست باشه. 2 تا رو، 2 تا زیر، 2 تا رو، 2 تا زیر، 2 تا رو، 2 تا زیر، 2 تا رو تا انتها به همین شکل هستش. 2 تا رو، 2 تا زیر و یه 9 رجی میبافیم. 2 تا زیر، 2 تا رو، ببینم 2 تا رو، 2 تا زیر، 2 تا رو، الان 2 تا زیر، 2 تا رو، 2 تا زیر، 2 تا رو و دونه آخر رو هم از زیر میبافیم. خب الان 9 رج کشبافمون رو میبافیم و بعد میگم که باید چه کار کنیم. دوستان من الان اینقدر کشباف بافتم، گفته بودم 9 رج کشباف باید ببافیم که الان سانت میزنم براتون. 3 سانتی متر کشباف بافتم و بعد 4 رجم باید ساده ببافیم اینجا، یعنی 1 رج از زیر و 1 رج از رو. این رج رو از زیر میبافم و بعد از اینکه 4 رج ساده بافی کردیم بعد دیگه حلقه آستین هستش و باید دونه کم بکنیم برای حلقه آستین. بافت رکنم رو رکن میبافم. دونه هایی که برای قسمت حاشیه هست این 6 تا دونه رو رکن میبافم. خب این 2 تا دونه آخر نبافته روی میل باید بذارم. خب رج بعد دوباره رکنا رو میبافم. این قسمت رو از رو میبافم، دوباره از زیر میبافم، از رو، یعنی 4 رج ساده بافی میکنم و بعد کم کردن داریم برای حلقه آستین. خب من 4 رج بافت ساده رو انجام دادم و الان میخوام برای حلقه آستین دونه کم بکنم که برای کم کردن دونه ها ببینید به این صورت عمل میکنیم. 3 تا 2 تا 1، یعنی رج های زیر باید اینها رو انجام بدید دوستان. اولین بار 3 دفعه 3 تا دونه کم میکنیم، بعد رج رو میبافیم، بعد دوباره رج زیر رسیدیم این بار 2 تا دونه کم میکنیم و بعد یک بار 1 دونه کم میکنیم، یعنی کلا 3 تا 5 تا 6 تا دونه میخوام کم بکنم که به این صورت هستش. و الان شروع میکنیم کم کردنمون رو با 3 تا دونه. خب اینجا این قسمت حلقه آستین هستش و این قسمتی که حاشیه داره که برای قسمت جلو و یقه هستش. الان 3 تا دونه من کم میکنم. 1 دونه، 2 تا یکی کردم، دونه بعد رو میبافم و بعد دونه بافته شده رو از زیر دونه قبلی در میارم. 2 تا دونه، دوباره این دونه رو میبافم ببخشید،
و دوباره این کار رو انجام میدم. 3 دفعه دونه کم کردم، 3 تا دونه کم کردم و بعد اینا رو از زیر میبافم. من این قسمت رو از زیر میبافم، رج رو رو هم میبافم. دوباره رسیدم اینجا، دونه میخواستم کم کنم، نشون میدم. خب اون رج هایی که گفتم رو بافتم و الان دوباره رسیدم به این قسمت و از زیر باید دوباره 2 تا دونه، 3 تا کم کردم، الان 2 تا دونه باید کم بکنم. یه 2 تا یکی میکنم، بعد این دونه رو میبافم و این رو از زیر در میارم. 2 تا دونه هم این قسمت کم کردم و بعد اینا رو از زیر میبافم. بعد حواسمون به جا دکمه هم باشه که بعد از هر 10 تا بافت رکن جا دکمه بزنیم. هنوز نشده وقت جا دکمه. ببینید این جا دکمه ای که اینجا زدم 1 2 3 4 5 6 تا هنوز بافت رکن هست. دو تا دونه آخر نبافته. من رج رو میبافم و بعد دوباره اینجا باید دونه کم بکنیم. خب پس اینجا یک بار 3 تا دونه کم کردیم، بعد 2 تا دونه کم کردیم و الان باید 1 دونه کم بکنیم و آخرین باری هستش که دونه کم میکنیم. این رو 2 تا یکی میکنیم و دیگه دونه کم نمی کنیم. بافتمون رو ادامه میدیم دوستان. ساده بافی هستش و دیگه کار خاص دیگه انجام نمیدیم. فقط این قسمت که 10 تا بافت رکن شد باید جا دکمه بزنیم و بعد من اینا رو میبافم. بهتون میگم که چند سانت بافتم و باید 5 تا جا دکمه داشته باشیم. الان 1 2 تا 3 تا 4 تا داریم. من اینا رو میبافم و بعد بهتون میگم که چند سانت بافتم. دوستان من این قسمتی که گفته بودم رو بافتم. بعد گفته بودم که 5 تا جا دکمه میخوام بزنم، ولی این فاصله آخرین جا دکمه که اینجا زده بودیم دیگه خیلی زیاد شد. این قسمت رو هم من یه جا دکمه زدم. بعد چون که میخوام کلاه داشته باشه تصمیم گرفته بودم که جا دکمه دیگه نزنم که کلاه که مثلا میبافم اینطوری کمم از این قسمت برگرده. ولی آخرین جا دکمه یعنی شیشمی رو هم اینجا بعد از 10 تا بافت رکن من اینجا زدم. کلا بافت های رکن رو که از این پایین بشماریم 65 تا الان بافت رکن داریم که الان من براتون اندازه گیری میکنم که از قسمت کشباف براتون اندازه گیری میکنم تا جایی که بافتم 13 سانتی متره و کل قد رو هم اندازه میزنم براتون. جا نمیشه اینجا. خب از این قسمت تا پایین 40 سانتی متر شده دوستان. 40 سانتی متر هستش. بعد دیگه این دونه ها رو فعلا کور نمی کنیم چون که میخوام برای سرشونه رو با استفاده از قلاب کور بکنم و این دونه ها رو هم نگه میدارم برای یقه که نمیخوام ببافم کلاه، برای کلاه نگه میدارم. بعد براتون توضیح میدم که باید چه کار بکنم. الان این قسمت رو یه جا میذارم و قسمت بعدی رو تکه بعدی رو که میخوایم شروع بکنیم دوستان نگاه کنید که قرینه هستش. خب من توضیح میدم چون بعضی ها که مبتدی هستن و تازه کار رو شروع کردن ممکنه که یه کمی اشتباه بکنن. من یه چند رجی از این رو براتون توضیح میدم. دوستان برای تکه دوم که میخوایم ببافیم برای قسمت جلو دقیقاً 41 دونه سر انداختم و دقیقاً باید مثل همین تکه بافته بشه با این تفاوت که این قرینه هستش. توی این قسمت اینجایی که نخ آویزون هستش این 6 تا دونه ما جدا کرده بودیم برای
حاشیه. الان حاشیه‌مون رو ببینید دوستان، باید این سمت در نظر بگیریم. این 6 تا دونه رو 1 2 3 4 5 6، این 6 تا دونه که بافت رکن هست و به صورت حاشیه میخوام بالا بره، باید این قسمت قرار بگیره. و الان اینجا 4 رج بافته بودیم دیگه، اینجا هم باید 4 رج بافت رکن رو ببافیم. الان 2 رج من بافتم، 2 رج دیگر رو میبافم. بعد این قسمت، این 2 تا دونه هستش که باید نبافته وارد میل بشه که این حاشیه‌ای که این قسمت به وجود اومده، این قسمت هم داشته باشیم. من الان این 2 رج رو 4 رج بافت رکنم رو میبافم، 2 رجش رو بافتم، 2 رج دیگر رو میبافم و بعد مدل رو نشون میدم که قرینه هستش باید چجوری ببافید. الان من 4 تا بافت رکنم رو 4 رج بافت رکن رو بافتم. الان 2 تا رکن داریم، ببینید اینجا 4 رج من بافتم. الان 1 2 3 و با این میشه 4 تا. 4 رج من بافتم و الان این 6 تا دونه‌ای که این سمت هستش 6 تا دونه حاشیه هست. اون قسمت ببینید ما برای اینکه این مدل رو ببافیم، این مدل اولمون رو ببافیم، از بعد از 6 تا بافت رکن شروع کرده بودیم، چون که بافتای رکنمون رو این سمت بودش. ولی الان باید از همین ابتدای رج شروع بکنیم. دونه اول رو در میارم و بعد از قسمت رو، اینم همینطور هستش، 2 تا یکی میکنم، 2 تا یکی میکنم و بعد یک ژوته میزنم، دوباره 2 تا یکی، یک ژوته میزنم، 2 تا یکی تا انتها به این صورت هستش. ببینید ژوته، 2 تا یکی، ژوته، 2 تا یکی. بعد بقیه قسمت ها مثل همین هستش. من اینا رو میبافم و بعد این قسمت هم که میخوایم مدل بزنیم رو براتون توضیح میدم که چجوری هستش. دوستان ببینید الان رسیدیم به این قسمت پایانی این مدل. الان با یه ژوته تموم میشه و 6 تا دونه بافت رکنمون، حاشیه‌مون رو میبافیم و این 2 تا دونه هم نبافته وارد میل میشه و بعد بقیه بافت رو ادامه میدیم تا برسیم به مدلمون. خب دوستان الان ببینید این قسمت کلا 11 رج بود دیگه، که تا رج 10مش رو که از زیر بافته بودیم و رج 11 رو از رو بافتیم که اینجا 2 تا بافت گندمی به ما داده بود و الان باید مدلمون رو بزنیم. توی این تکه ما مدل رو از این قسمت شروع کرده بودیم، بافته بودیم، ولی در اینجا باید بعد از 6 تا بافت رکن مدلمون رو شروع بکنیم که هیچ فرقی نمیکنه دوستان. بعد از اینکه 6 تا بافت رکنتون رو بافتید، همون کارهایی که از این ابتدا اینجا انجام دادید رو باید انجام بدید. الان این 6 تا رو از زیر من میبافم، 2 تا 3 تا 4 5 6 تا رو میبافم. اینجا مدلمون رو به چه شکلی شروع کرده بودیم؟ یک دونه حاشیه بود که نبافته وارد میل کرده بودیم و 2 تا رو از زیر بافته بودیم و بعد 2 تا یکی کرده بودیم، جابجا کرده بودیم. الان این 6 تا رو کاری نداریم، مدلمون رو فکر میکنیم که از همین جا هستش. میایم این یه دونه یه حاشیه رو، خب اینجا چون حاشیه نیستش دیگه باید بافته بشه، اولین دونه نیستش، این رو میبافیم و بعد 2 تا دونه بعدی از زیر هست میبافیم دیگه. بقیهش تکراره، یعنی بقیهش دقیقا مثل همین هستش، هیچ فرقی نمیکنه دوستان. این 2 تا دونه رو من جابجا کردم، 2 تا یکی کردم، این رو 2 تا یکی کردم به این صورت و بعد یک ژوته انداختم، یک دونه از زیر، یک دونه از زیر، بعد دوباره یک دونه از یک ژوته و بعد 2 تا یکی ساده و
3 تا از زیر میبافیم و بعد دوباره دقیقا میایم کارهایی رو انجام میدیم که توی این قسمت انجام داده بودیم. یعنی فقط فرقش در این هستش که اینجا مدلمون بلافاصله بعد از این 6 تا بافت رکن درست میشه و دونه ای هم که ما اینجا حاشیه در نظر گرفته بودیم نبافته بودیم رو بافتم و بقیهش رو همینطور ادامه میدیم. این قسمت ها رو هم می بافیم تا برسیم به قسمتی که پیله درست کرده بودم که این پیله رو هم چون قرینه هستش براتون توضیح میدم. دوستان من این قسمت رو دقیقاً به اندازه همون قسمتی که جا دکمه داره بافتم و الان میخوام اینجا پیله بزنم. ببینید دوستان این قسمت ما پیله رو از این سمت شروع کرده بودیم، 15 تا دونه بافته بودیم و بعد پیله رو زده بودیم و این قسمت که 14 تا دونه هستش. حالا ما باید از این قسمت شروع بکنیم پیله رو. 14 تا دونه رو من بافتم. ببینید اینجا 6 7 8 9 10 11 12 13 یک دونه دیگه باید ببافم. این 14 تا دونه رو میبافم و بعد پیله رو باید درست بکنیم. 2 تا دونه رو من روی میل میزنم به این صورت و این رو به این شکل میگیرم و بعد دونه بعدی 2 تا دونه بعدی رو ببینید به این شکل میگیرم و بعد این رو به این صورت میچرخونم. این 3 تا رو هم قرار میدم، 2 تا هم توی این دونه اصلی هستش و بعد حالا اینا رو به هم نزدیک میکنم. یک دونه از میل بالایی با یک دونه از میل وسط و یک دونه هم از میل پایینی رو با هم میگیرم و دونه رو از داخل 3 تاش خارج میکنم و بعد 3 تا رو رها میکنم به این شکل و بعد این دونه رو محکم میکنم. دونه بعدی هم به همین صورت هستش، یک دونه از این میل، یک دونه از میل وسط و یک دونه هم از میل زیر رو میگیرم و به این ترتیب دونه رو ازش خارج میکنم و 3 تا رو آزاد میکنم و بعد این رو سفتش میکنم. دوستان این دونه رو من درست کنم. خب این پیله الان ببینید به این شکل در اومد، به این سمت هستش. پیله بعدی رو هم باید درست بکنیم که به این سمت بیادش. دوباره این قسمت 2 تا دونه رو در میارم. حالا باید این میلای کمکی رو زیر قرار بدیم دوستان و بعد 2 تای دیگر رو داخل میل میکنم، داخل یه میل کمکی دیگه میکنم. اون سمت به این جهت چرخونده بودیم، الان باید به این جهت بچرخونیم. ببینید به این صورت میشه که پیله هامون به این شکل در بیادش و بعد حالا یک دونه از دونه های میل بالایی رو میگیرم با یک دونه از میل وسط به این صورت. حواستون باشه دونه‌تون باز نشه و یک دونه هم از میل پایینی میگیرم و دونه رو در میارم و اون 3 تا رو خارج میکنم و بعد دونه رو محکم میکنم. دونه بعدی رو هم به همین شکل انجام میدم. ببینید 3 تا دونه رو میگیرم، یک دونه هم میل زیری و بعد دونه رو از داخل این 3 تا در میارم و اونا رو دونه ها رو رها میکنم. الان پیله ما ببینید به این شکل در اومد، به این شکل در اومد و بعد الان این قسمت 15 تا دونه هست که به شکل بافت ساده میبافم.
و بعد دیگه از اینجا به بعد دقیقا مثل همون قسمت هستش و کارا رو انجام میدیم. دیگه چیز خاصی نداره توضیح بدم، فقط اینکه اینجا مثلا الان این قسمت برای حلقه آستین هست، اینجا هم خب این قسمت باید حلقه آستین رو بزنیم. این قسمت رو من کاملش میکنم. دوستان برای قسمت پشت لباس من 75 تا دونه سر انداختم و مدل رو دقیقا مثل همون قسمت جلو بافتم، با این تفاوت که خب دیگه اینجا اون 6 تا حاشیه رو نداره و فقط مدل هستش. مدل رو طبق همون بافتم و بعد ساده بافی رو شروع کردم و دقیقا به اندازه همون قسمت جلو بافتم و الان میخوام این قسمت پیله بزنم. ببینید من 75 تا دونه سر انداختم برای قسمت پایین. برای اینکه مدل من درست در بیاد 75 تا دونه سر انداختم، ولی اینجا که میخوایم تقسیم بندی بکنیم یک دونه کم هستش. ببینید من 26 تا دونه برای این سمت در نظر میگیرم، 26 تا دونه برای این سمت در نظر میگیرم و 24 تا دونه هم برای قسمت وسط برای پیله در نظر گرفتم. قسمت جلوی لباس رو پیله ها رو من دوتایی در نظر گرفته بودم، اینجا میخوام 4 تایی باشه برای قسمت پشت. به خاطر همین یک دونه که کم داریم، من این قسمت اول که میخوام ببافم یک دونه اضافه میکنم و بعد 26 تا، یعنی 26 تا دونه با همین یه دونه‌ای که اضافه میکنم میبافم. ببینید الان همینجا توی دومین دونه من دونه اضافه میکنم. فقط اینجا یه دونه اضافه میکنیم. الان اینجا شد 3 تا، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20، 21، 22، 23، 24، 25، 26. خب این 26 تا دونه رو که بافتم، حالا دقیقا میام مثل همون قسمت جلو که پیله ها رو درست کردیم همونه روش، فقط اینجا دونه هامون 4 تایی هستش، اونجا 2 تایی بود، اینجا 4 تایی هستش. الان من 4 تا دونه در میارم، 2 تا، 3 تا، 4 تا و این رو به این صورت با شستم نگه میدارم و 4 تا دونه بعدی رو توی میل یدک دیگه میذارم، 2 تا، 3 تا، 4 تا و این رو به این شکل، ببینید به این شکل میچرخونم که 3 تاش به این صورت در بیاد، چون این قسمت پیلمون باید به این شکل در بیاد، درسته؟ و بعد حالا این رو باید به این صورت دقیقا مثل قسمت جلو باید درستش بکنیم پیلمون رو. یک دونه از این میل، یک دونه از میل وسط، میل وسط اینجا هستش، یک دونه از میل وسط. اول اینو من صفر بگیرم. خب یک دونه از دونه های میل بالایی، یک دونه از دونه میل وسط و یک دونه هم از میل پایینی رو میگیرم و از توی ستاش یک دونه در میارم و این ستا رو آزاد میکنم، این رو محکمش میکنم و بعد دونه های بعدی هم به همین روش هست همشون. اینا رو آزادش میکنم، اینو محکم میکنم. دونه سوم، دونه رو در میارم و این ستا رو آزاد میکنم و دونه آخر رو هم به همین روش انجام میدم. دونه وسط. خب این
پیله این قسمت به این شکل درست شد. ببینید به این صورت در اومد و برای قسمت بعدی هم به همین شکل انجام میدیم. 4 تا دونه در میارم، 2 تا، 3 تا، 4 تا و این سری اینا رو باید زیر قرار بدیم. بعد 4 تای بعدی رو در میارم، 1 2 3 4 تای بعدی 1 2 3 4 تا و بعد این رو ببینید توی اون قسمت به این سمت چرخونده بودیم، الان باید اینو من بیارم ابتدا، این رو الان باید به این سمت بچرخونیم. ببینید فقط میل وسطی هستش که تغییر میکنه که پیلمون به این سمت بیفته و بعد دوباره همون کار رو باید انجام بدیم. 1 دونه از این دونه میل رویی، 1 دونه وسط، 1 دونه زیر. و دونه رو یک بار دیگه انجام بدم. دونه رو از 3 تا دونه ها اینطوری میکشیم بیرون و بعد این 3 تا رو خارج میکنیم، این رو محکمش میکنیم. دونه بعدی به همین شکل میره یکم بیارم جلوتر. اینجا رو باید با دقت انجام بدیم به این صورت. این رو هم محکمش میکنم، دومین دونه و الان سومین دونه، این رو هم محکم میکنم و بعد 4مین دونه رو هم به همین شکل انجام میدیم. دونه یکم باز شد. خب ببینید به این شکل در اومد پیلمون. پس پیله قسمت پشت 4 تایی هستش و 1 دونه هم این قسمت اضافه کردم برای اینکه ما 75 تا دونه سر انداخته بودیم به خاطر مدل پایین که درست در بیاد و اون 1 دونه رو من این قسمت اضافه کردم و الان 26 تا دونه باید اینجا داشته باشیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 و دونه آخر هم 26. خب الان پیله ما ببینید به این شکل در اومد. درستش کنم. خب پیله قسمت پشت به این شکل در اومده. الان دیگه باید توضیح من نمیدم چون که دیگه مراحل تکراری هستش. ببینید بعد از اینکه پیله این قسمت رو زده بودیم کشباف رو شروع کردیم، بعد 4 تا رج ساده بافی داشتیم و بعدش حلقه آستین رو زدیم و این رو همینطور ادامه دادیم. بعد از اینکه کم کردن ها رو 3 تایی بود، 2 تایی و 1 بود.
توی این قسمت هم دقیقا باید همون مراحل رو تکرار بکنیم. اول کشباف رو میبافیم و بعد 4 رج ساده رو میبافیم و بعد حلقه آستینامون رو به صورت 3 تایی 2 تایی یکی از این سمت و از این سمت شروع میکنیم به کم کردن و حلقه آستین زدن و بعد ادامه میدیم و دقیقا به همین اندازه‌ای که این قسمت رو بافتیم میبافیم. دوستان قسمت پشت رو بعد از اینکه پیله ها رو بافتم، کشباف رو به اندازه همون قسمت های جلو بافتم و هر کاری که قسمت جلو انجام داده بودم توی این قسمت انجام دادم و به همون اندازه هم بافتم. این قسمت رو از کشباف به سمت بالا من 40 تا رج بافتم که بعد دونه ها رو الان میخوام قسمت سرشونه رو به همدیگه وصل بکنیم، قسمت جلو و پشت رو. این سمت 13 تا دونه گذاشتم برای سرشونه، این سمت هم 13 تا دونه و بقیه دونه ها دست نخورده باقی میمونه برای قسمت وسط و میخوام که از این دونه ها استفاده بکنم برای کلاهش. الان میایم سرشونه ها رو به همدیگه وصل میکنیم. این قسمت رو نگاه کنید دوستان، این قسمت روی لباس هست، جلوی روی لباس هستش و به این صورت قسمت تکه جلو رو میذارم من به این صورت. ببینید این الان پشت لباس هست، این سمت هم میشه پشت لباس. به این صورت باید بذاریم و با استفاده از قلاب این دونه های سرشونه رو میخوام به هم وصل بکنم. خب این سمتی من بکنم. این قسمت پشت رو که یه علامت گذار گذاشتم باید که برای اینکه دیگه نیازی نباشه که دونه ها رو بشماریم این کار رو انجام دادم. الان 13 تا از این قسمت و 13 تا هم از قسمت جلو رو با استفاده از قلاب به هم دیگه وصل میکنیم. الان نخ من این سمت هستش، یک دونه از دونه میل بالایی که به سمت خودم هست رو میگیرم با یک دونه از این و این رو به این شکل 2 تا یکی میکنم و بعد دوباره یک دونه از این دونه ها و یک دونه از دونه میل زیریمو میگیرم دونه ها باز نشه و بعد دوباره حالا این 3 تا رو با هم یکی میکنم به این شکل. به همین ترتیب این 13 تا دونه رو به این صورت به هم دیگه وصل میکنیم. حالا یک دونه از این میل، یک دونه از میل زیرو میگیرم و 3 تاش رو با هم به این شکل در میارم. نیازی هم نیست که این قسمت رو خیلی بکشید و سفت بشه، جمع وای میسته به اون صورت. ببینید این 13 تا دونه رو انجام میدم به این صورت. با استفاده از قلاب باعث میشه که کار ما تمیزتر باشه از دوخت. این کار رو انجام میدیم تا برسیم به علامت گذار که دونه هامون دیگه 13 تا شده و تموم شده. و آخرین دونه رسیدیم، یک دونه هم از این به این صورت و این دونه آخر رو من توی این میلم میندازم به این صورت. علامت گذار رو دیگه در میارم، نیازی نیست. این دونه رو میندازم توی میلم و بعد این نخ رو سفت میکنم. حالا این گوشه هایی که فاصله، این قسمت هایی که فاصله افتاده رو بعدا بهتون میگم که چطور باید دونه بگیرید و بعد این دونه هایی که این سمت هستش رو داخل
میلی میکنیم که قسمت پشت هست، همینطور نبافته وارد میکنیم به این صورت. خب این قسمت رو هم دقیقاً مثل همین قسمت من انجام میدم و بعد بهتون نشون میدم که به چه شکلی در اومد. دوستان سرشونه ها رو که به هم دیگه با استفاده از قلاب وصل کردیم به این شکل در اومد. من نخی که این قسمت بود رو نچیده بودم. ببینید این قسمتی که 6 تا بافت رکن هست به همین صورت ادامه پیدا میکنه. این 6 تا بافت رکن رو بافتم، این قسمت ها رو هم بافتم و الان رسیدم به اون قسمتی که ببینید به این قسمتی که 2 تا سوراخ هستش این سمت. این دونه دونه ای هستش که از قسمت سرشونه وقتی که وصل کردیم داخل میل گذاشتیم. الان باید اینجا یک دونه اضافه بکنیم که این سوراخ از بین بره. ببینید دوستان از همین قسمت یک دونه میگیرم به این شکل و از زیر میبافم به این شکل، بعد سفتش میکنم و این دونه دونه ای بودش که برای قسمت سرشونه هست و یه نخ اینجا آویزون هست، اون رو سفت میکنم و بعد با سوزن اون رو توی دوخت مخفی میکنم. خب الان این سوراخ از بین رفت و الان رسیدیم به این قسمت. توی این قسمت هم یک دونه به این شکل میگیریم و از این سمت میبافیم. یک بار دیگه انجام بدم. دونه باز شده به این شکل این رو میبافم، این نخ رو سفتش میکنم و بعد دونه بعدی رو میبافم. ببینید برای قسمت وسط من اینطور تقسیم بندی کردم چون که باید کلاهمون رو دونه اضافه بکنیم، این دونه ها خیلی کم هستش. قسمت پشت برای من 22 تا دونه بودش، 8 تا رو این قسمت گذاشتم، 8 تا رو این قسمت گذاشتم، اون دونه‌ای که اضافه کردم رو نشمردم، 8 تا این قسمت، 8 تا این قسمت، 6 تا قسمت وسط قرار دادم و 2 تا از این علامت گذارا رو گذاشتم که حالا توی این رج نه، رج بعدم که از رو هست نه، رج بعد رج سوم که میخوام شروع بکنیم دونه اضافه میکنیم. یعنی ببینید این 6 تا دونه ثابت هستش، این سمت و این سمت باید دونه اضافه بشه. خب الان توی این رج دونه اضافه نمی کنم چون که میخوام الان اینایی که سوراخ هستش رو دونه اضافه بکنم، پرش بکنم و بعد بهتون میگم که چطور باید دونه اضافه بکنید. فعلا کاری نداریم به این علامت گذارها و این 6 تا دونه رو هم همینطور میبافیم. به این صورت اینا رو میبافیم تا برسیم به اون فضای خالی که اون قسمت به وجود اومده. خب دوباره رسیدیم به این قسمت دوستان. دوباره اینجا من از این سمت یک دونه میگیرم و اون رو از زیر میبافم. این دونه دونه ای هستش که برای سرشونه قرار داده بودیم و این نخ رو من سفتش میکنم و یک دونه هم باید این قسمت اضافه بکنیم، از همینجا میتونیم اضافه بکنیم به این صورت. فقط این رو طوری ببافید که دیگه باز این سوراخ نیفته. به این صورت میبافم و دونه ها رو ادامه میدم بافتش رو. به این شکل در اومد. این قسمت آخری که من جا دکمه زدم، شما اگه دوست داشته باشید میتونید جا دکمه نزنید چون که این کلاه مدلش طوری هستش که از این قسمت ها برمیگرده و اصلا نیازی هم شاید نباشه به جا دکمه، ولی حالا من یه دونه زدم. بعد این قسمت بافت رکن هست، بافت رکن گفتیم ادامه پیدا میکنه. این 2 تا دونه رو هم مثل همون قبل نبافته وارد میل میکنم و وقتی که بافتم رو شروع میکنم این 2 تا دونه رو میبافم.
بعد این قسمت دیگه چیزی نداره، رکن ها رو رکن میبافم و قسمت رو میبافم. قسمت زیر که رسیدم به این قسمت بهتون میگم که دونه چجوری باید اضافه بکنید. دوستان قسمت رج رو من بافتم و رج زیر رو هم بافتم. تا اینجا رسیدم به این علامت گذارها که گفتم باید این سمت و این سمت علامت گذارها دونه اضافه بکنیم که کلاهمون بزرگ بشه. خب الان اینجا رسیدم. ببینید از همین نخی که بین دو تا دونه هست این میل رو از این سمت میذارم و یک دونه میگیرم و این رو از این سمت میبافم. به این شکل دونه اضافه کردم و بعد این 6 تا دونه وسط رو گفتم ثابت هستش. این 6 تا دونه رو میبافم. علامت گذار رو میذارم اینور و یک دونه هم این سمت اضافه میکنم. برای اضافه کردن این دونه برای این سمت به این شکل میگیرم. ببینید این نخ وسط بین دو تا دونه ها رو به این شکل میگیرم و بعد این رو از زیر میبافم که سوراخ نیفته. اینطوری میبافم و ادامه میدم. دیگه اینجا کار خاصی نمیمونه دوستان. این رجا رو میبافم. رج رو زیاد کردن نداریم. دوباره رج زیر رسیدیم. این سمت دوباره یه دونه اضافه میکنم به همین صورتی که به شما گفتم. 6 تا دونه وسط ثابت هست میبافم و یک دونه هم دوباره اینور اضافه میکنم. رج های زیر به این شکل دونه اضافه میکنیم. بعد یه تعدادی میبافیم. فکر کنم یه الان مشخص نیست. بعد ببافیم. بعد بهتون میگم که چند تا دونه اضافه کردم و چند سانت شده. دوستان الان من اینقدر دونه اضافه کردم و اینقدر بافتم که اگر از این قسمت از قسمتی که سرشونه ها رو به هم دیگه وصل کردیم سانت بزنم، ببینید از این قسمت تا قسمتی که سرشونه ها رو اینجا وصل کردیم ببینید تقریبا 7 سانتی متر هستش. بعد من 20 تا کلا دونه اضافه کردم. 10 تا این سمت اضافه شده دونه، 10 تا هم دونه این سمت اضافه شده. الان 35 تا این سمت هست، 35 تا این سمت، 6 تا هم وسط که کلا میشه 76 تا دونه. بازم اضافه کردن داریم ولی به این صورت این دفعه دونه اضافه میکنیم که این سمت زیر که رسیدیم، قبلا سمت‌های زیر که می‌رسیدیم رجای زیر دونه اضافه می‌کردیم ولی الان یک رج زیر دونه اضافه نمی‌کنیم. رج روها که هیچ وقت دونه اضافه نمی‌کردیم، دوباره رج زیر بعدی که رسیدیم دونه اضافه می‌کنیم، یعنی توی یک رج در میون میشه. الان ببینید اینجا رج زیر هستیم، دونه اضافه نمی‌کنیم توی این رج، به صورت همینطوری معمولی می‌بافیم. گیره رو میزنم این سمت، دیگه دونه اضافه نمی کنم. این رو به همین شکل 6 تا دونه را میبافم. این سمت هم دونه اضافه نمی کنم و دونه ها رو همینطوری زیر میبافم. رج رو هم که خب رج رو باید ببافیم، دونه اضافه نمیشد قبلا هم، و رج زیر بعدی که رسیدیم دونه اضافه میکنیم. حالا یه چند رجی باید به این صورت ببافیم، یعنی اینکه یک رج در میون رجای زیر دونه اضافه بکنیم. من الان میبافم بعد دوباره بهتون میگم که چند سانت بافتم و چند تا دونه و چند دونه هام الان چقدر شده. الان 76 تا هستش. ببینیم که چقدر بعد ببافیم و دونه ها رو بهتون میگم تعدادش رو. دوستان همونطوری که براتون توضیح دادم من دونه ها رو زیاد کردم، دوباره به صورت یک رج در میون تو رج های زیر زیاد کردم تا اینکه دونه هام رسید به 82 تا دونه. وقتی دونه هاتون رسید به 82 تا دونه و الان من سانت میزنم، ببینید از همین قسمت سانت میزنم 10 سانتی متر شده. بعد از این قسمتی که برای سرشونم وصل کردیم، چون از اول از همین قسمت سانت زده بودیم، ببینیم الان اینجا هم بله 10 سانتی متر شده الان. بعد دیگه زیاد کردن دونه نداریم، این رو به همین ترتیب میبافیم.
رکن ها رو رکن میبافیم و دیگه ساده بافی هستش و دونه زیاد نمیکنیم میبافیم و بعد من به اندازه‌ای که مورد نظر هستش رسیدیم بهتون میگم که چند رج بافتم و دیگه باید کلاه رو کور بکنیم. دوستان همونطوری که براتون توضیح دادم تا این قسمت دونه زیاد کردیم و از اینجا به بعد و دیگه دونه اضافه نکردم و همینطور ساده بافتم که الان متر میزنم که ببینیم چند سانت شده. ببینید از همین قسمت 19 سانتی متر شده و اینقدر دیگه کافی هستش و الان باید با استفاده از قلاب این قسمت ها رو به هم دیگه وصل بکنیم. همونطوری که قسمت سرشونه رو به هم دیگه وصل کردیم این قسمت رو هم همین کار رو انجام میدیم. ابتدا از یه قسمت این سیم خیلی بلند هستش من در میارم که این دو نصف بشه دونه ها به این ترتیب و بعد باید از قسمت این سیم رو بندازم اون سمت باید به این صورت این دوتا تکه رو پیش هم دیگه بذاریم. ببینید به این صورت این دوتا رو میذارم و دقیقا همون کاری که برای سرشونه ها انجام دادیم این قسمت هم باید همونطور انجام بدیم. خب یک دونه از میله که سمت خودم هست رو میگیرم با یک دونه از میل زیر و ابتدا این دوتا رو با هم یکی میکنم به این صورت. این دوتا رو با هم دیگه یکی میکنم و بعد دوباره یک دونه از این جهتش رو درست کنم یک دونه از این دوباره یک دونه از این الان 3 تا دونه هستش و 3 تاش رو با هم یکی میکنم. به همین ترتیب انجام میدم دقیقا همون کاری که برای سرشونه انجام دادیم اینجا هم انجام میدیم دوستان. یک دونه از این میل یک دونه از این میل رو میگیرم و 3 تاش رو با هم در میارم. تا انتها به همین شکل انجام میدیم. خب من این رو تا انتها انجام میدم. خب دوستان من این قسمت رو همون صورتی که بهتون توضیح دادم با قلاب کور کردم. اینم قسمت داخل کلاه هستش که به این صورت در اومده و اینم قسمت رویی کلاه هستش و بعد از اینکه این کلاه رو تموم کردیم بافت آستین ها رو با هم شروع میکنیم. دوستان برای قسمت آستین 43 تا دونه سر انداختم و مدلم رو بافتم که دیگه نیازی به توضیح این مدل نیست چون که این مدل دقیقاً مثل همون قسمت ها هستش مثل قسمت جلو هستش و با این تفاوت که دیگه اون 6 تا حاشیه رو نداره یعنی که از همین قسمت اول مدل رو باید شروع بکنید و ببافید به همون اندازه و با 2 تا بافت رکن هم تموم میشه و بعد ساده بافیمون شروع میشه. برای آستین باید دونه اضافه بکنیم سمت چپ و راست و من بلافاصله بعد از اینکه مدل تموم شد اضافه کردن دونم رو شروع میکنم. کلا میخوام 6 تا دونه اضافه بکنم که این 6 تا دونه رو هر 10 رج یک بار اضافه میکنم و الان دونه اضافه کردن رو بهتون میگم و این دونه اضافه کردن از قسمت زیر هستش. الان میخوایم ساده بافیمون رو شروع بکنیم. دونه اول رو نبافته از روی میل خارج میکنم و از دونه دوم شروع میکنم اضافه کردن رو به این صورت. ببینید دونه رو یک بار میبافم به این صورت میبافم و بعد از همین قسمت این دونه رو در نمیارم از این
قسمتشم یک بار دیگه این رو میبافم، یعنی از یک دونه ببینید الان یه دونه تبدیل به 2 تا دونه شد و بعد تمام بافتم رو از زیر میبافم به این صورت. اینا رو باید از زیر ببافیم و قسمت انتها هم باید دونه اضافه بکنیم. این رج رو من میبافم تا برسیم به یک دونه مونده به آخر. دیگه از این به بعد ساده بافی هستش. خب الان یک دونه مونده به آخر رسیدیم. اینجا هم یک دونه اضافه میکنم. این رو یک بار از این سمت میبافم و یک بار هم از سمت زیرش میبافم. اینجا هم یک دونه اضافه شد و بعد دونه آخرم از زیر میبافم. خب دوستان اضافه کردم به این شکل هستش و الان 10 رج من میبافم دوباره اضافه میکنم، 10 رج میبافم دوباره اضافه میکنم، کلا 6 تا دونه میخوام اضافه بکنم و بعد من این کارا رو انجام میدم و بعد سانت میزنم که چقدر بافتم و بعد حلقه آستین رو باید شروع بکنیم. دوستان من آستین رو الان 42 رج ساده بافتم و دونه هایی که سر انداخته بودیم 43 تا دونه بود، بعد 6 تا که دونه اضافه کردیم 49 تا دونه شد. الان 49 تا دونه روی میل داریم و الان براتون سانت میزنم. کلا 22 سانتی متر شده، قد آستینمون 22 سانتی متر شده و الان میخوام برای قسمت حلقه آستین دونه کم بکنیم که برای کم کردن دونه من به این صورت میخوام دونه کم بکنم. دوستان نگاه کنید، اولین بار بعد تو رجهای زیرم باید دونه کم بشه. اولین بار 3 تا دونه کم میکنیم، یعنی هم از سمت چپ و هم از سمت راست. بعد رج رو میبافیم 2 تا دونه، بعد به همین ترتیب یک دونه، یه دونه، یه دونه، 2 تا، 2 تا، 3 تا، 4 تا و آخرین بار 11 تا دونه میمونه که 11 تا رو یک بار کور میکنیم که اگه به این صورت کور بکنیم حلقه آستین ما به این شکل در میاد. پس این رو شما یه جا یادداشت بکنید و طبق این کور بکنید که الان من براتون توضیح میدم. پس اولین بار گفتم که باید 3 تا دونه کور بکنیم. خب ببینید 2 تا دونه اول رو با هم میگیریم به این صورت، 2 تا یکی میکنم، این یک دونه رو یکم سفت میکنم، دونه دوم رو میبافم و اون رو به این صورت از این زیر در میارم. این 2 تا دونه سوم رو میبافم و از این زیر در میارم. 3 تا دونه کم کردم و بافتم رو ادامه میدم. ساده بافی هستش. این رو میبافم و بعد رج بعدم دوباره باید دونه کم بکنیم. خب دوستان ببینید اینجا 3 تا دونه الان کم کردم. من گفته بودم از رج‌های زیر باید کم بکنیم، ولی این رج رو 3 تا دونه که کم کردم تا انتها میبافم. بعد رج بعد این 3 تایی که میخوام کم بکنم از رو کم میشه، به این صورت هستش. این 2 تا دونه رو به این صورت کم میکنم، کم سفتش میکنم، دونه بعدی رو میبافم و این دومین دونه، دوباره دونه بعدی رو از رو میبافم و دونه بافته شده رو از زیر دونه قبلی میکشم بیرون. این 3 تا.
و بعد بافتم رو ادامه میدم. ببینید الان اینجا به این شکل در اومد. خب این بافت رو از رو میبافم. خب اون رج رو بافتم، رج رو دوباره رسیدم به رج زیر و اینجا دیگه باید 2 تا دونه کم بکنم. این 2 تا رو با هم یکی میکنم، یک دونه، دونه بعد رو میبافم و به این شکل رو از این زیر در میارم، 2 تا دونه و بعد بافتم رو ادامه میدم. کور کردن رو به همین صورت هستش. الان باید 2 تا هم از اون سمت کم بکنیم. سیمو درست کنم. این رج رو کامل میبافم و رج بعد که از رو هست 2 تا کور میکنم. این رو هم میبافم. خب 2 تا که از این ور کور کردیم، الان 2 تا هم باید از این سمت کور بکنم از قسمت رو، که دوباره مثل همون قسمت فقط اینجا از رو هستش. این رو 2 تا یکی میکنم و بعد دونه بعد رو میبافم و از زیر این در میارم. خب اینم بافتم. رج رو میبافم من. خب دوستان رج رو هم بافتم و الان ببینید الان باید 3 بار یکی یکی کم بکنیم که الان این قسمت هستیم. باید 1 دونه کم بکنیم که برای کم کردن دونه های به این صورت 2 تا یکی میکنیم، 1 دونه کم شد و بعد بافت رو ادامه میدم، از زیر میبافم. یک دونه هم از رج رو باید کم بشه. خب الان رسیدم به این رج. این رجم 1 دونه کم میکنم، به این صورت 2 تا یکی میکنم. خب الان باید 2 بار دیگه به همین صورت 1 دونه ای کم بکنیم. من این یکی ها رو انجام میدم. خب من اون 3 تا یکی ها رو کم کردم و الان نگاه کنید 2 تا 3 تا کم شده، 2 تا 2 تا و اینجا هم دوباره 2 تا، اینجا هم 2 تا، اینجا هم 2 تا، چون که من سمت چپ و راست رو هم حساب کردم، یعنی 6 تا، بعد 4 تا، 10 تا، 12، 14، 16 تا دونه الان ما کم کردیم و الان این قسمت هستیم که باید 2 تایی ها رو کم بکنیم. خب الان دوباره این قسمت 2 تا دونه باید کم بکنیم.
تا یکی میکنم ابتدا به این صورت، بعد این دونه رو میبافم و دونه بافته شده رو از زیر دونه قبلی میکشم بیرون. اینجا 2 تا اینجا کم شد. این رو میبافیم و رج بعدم 2 تا دونه کم میکنیم. این رج رو من تا انتها میبافم. ببینید الان به این شکل در اومده تا حلقمون از این سمت و اینم از این سمت. خب 2 تا هم الان باید از این سمت کم بکنیم. این سمت از رو هستش. 2 تا رو یکی میکنم، دونه بعدی رو میبافم و از زیر دونه قبل میکشم بیرون و رجم رو هستش، از رو میبافم. رج بعدم دوباره 2 تایی داریم کم کردن. تمام دونه ها رو از رو میبافم. خب یه 2 تای دیگه هم توی این رج باید انجام بدیم. دوباره مثل همون قبل ابتدا 2 تا یکی میکنم، دونه بعد رو میبافم و از زیر دونه قبلی میکشم بیرون. خب 2 تا اینجا کم شد. این رج رو من میبافم. دیگه دونه ها کم شده، فیلم رو قطع نمی کنم، همه رو میبافم. و 2 تا هم باید این سمت کم بکنیم. دونه بعد رو میبافم و از زیر دونه قبلی رو میکشم بیرون. 2 تا هم این سمت کم شد. رج رو میبافم خب این رج رو هم بافتم. الان ببینید یه دونه 3 تایی باید کم بشه، یه 4 تایی و 11 تا دونه میمونه. الان 3 تایی ها باید کم بشه. دو تا یکی این رو میبافم، دومین دونه این رو میبافم و سومین دونه به این صورت و بعد بافتم رو میبافم.
3 تا دونه هم از رج رو باید کم بکنیم. خب 3 تا هم از اینجا کم میکنم به همون شکل. این یکی، این 2 تا، این نخم باز شد، درستش کنم اول. خب این یکی، این 2 تا و این هم 3 تا. دوباره بافتم رو میبافم. الان به این شکل در اومده. خب دوستان الان رسیدیم به کم کردن 4 تا دونه. این یه دونه، این یک، اینو میبافم، این 2 تا، این 3 تا و این هم 4 تا و بعد بافتم رو ادامه میدم. از زیر هستش. و بعد 4 تا هم باید از این قسمت کم بکنیم که آخرین باری هستش که کم میکنیم و دیگه بعد 11 تا دونه مونده باشه دیگه بافت تموم میشه. این یک، دو تا، سه تا و 4 تا. بافتم رو میبافم. الان ببینید دونه هام رو میشمارم: 2 4 6 7 8 9 10 11. دیگه این 11 تا رو یک باره با هم کور میکنیم دوستان و بافت آستین به پایان میرسه. این رو هم به همین صورتی که حلقه رو کور کردیم کور میکنیم، یعنی یه دونه میبافیم و بعد این رو از زیر این میکشیم بیرون به این صورت. رو میبافم. خب بافت آستین به پایان رسید. به این شکل در اومد دوستان که بعد من این نخ رو میچینم. به این شکل در اومد و آستین فعلا تموم شد.
دوستان آستین به پایان رسید و من این قسمت های آستین رو روبروی همدیگه قرار دادم و به این شکل دوختم، به صورت منظمم در اومده دوختم و الان میخوام طریقه وصل کردن این قسمت رو براتون توضیح بدم. ببینید دوستان، من یکی از آستین ها رو دوختم، وصل کردم، به این صورت در اومده و الان براتون این قسمت رو توضیح میدم که چطور باید وصل کنید. خب ابتدا این رو صاف بکنم. ببین دوستان، این آستین رو که دوختم، بیایید قسمت وسطش رو پیدا میکنید. این قسمت رو روی هم میذارید، دقیقاً ببینید روی هم میذارید و بعد با یک سوزنی این قسمت وسطه، درسته؟ این رو یک علامت میزنم و بعد میام این رو، ببینید باید به این صورت باشه دیگه، آستین باید این رو به این صورت وصل کنیم. میام این قسمت رو به این قسمت وسط اینجا وصل میکنم، این رو به این صورت. این رو با یک سوزن به این صورت وصل میکنم. بعد این نخی که برای دوخت بودش و اینقدرش اضافه اومده بود، یعنی این نخی که ابتدای کار میذارید باید بلند باشه که برای دوخت ازش استفاده کنیم. این رو من داخل سوزن کردم و الان دوختم رو شروع میکنم. این نخم اضافه هست، بعدا میچینیم. خب این رو به این صورت میذارید، این رو هم به این صورت. دوستان ببینید این قسمت دوختمونه، اینم قسمت دوخت هستش. این رو اول از اینجایی که دوخت هست یه دونه من میدوزم به شکل ساده، این رو میدوزم به این صورت و بعد از همین قسمت روی لباس دوختمون رو شروع میکنیم. ببینید اینجا این گندمی ها رو از این قسمت به این صورت میگیریم، این رو سفتش میکنیم و از این قسمت پایین هم ببینید از این قسمت اینا رو میگیرم و میدوزم. دوباره گندمی بعدی رو میگیرم و بعد این قسمت به این صورت. دوباره این گندمی با گندمی پایین، با این قسمت پایین رو میگیرم این قسمت با این قسمت. به همین ترتیب به صورت منظم اینا رو میدوزیم، به این شکل در میاد. یه چند تا دیگر من براتون انجام میدم. ببینید دوباره اینجا یه گندمی میبینیم، این گندمی دونه هاش رو میگیرم با قسمت زیری، بعد محکمش میکنم. دوباره این قسمت با قسمت زیر. ببینید به این شکل در میاد. این رو تا انتها من میدوزم و دیگه کار ما تموم میشه. دوستان عزیز، لباس ما به پایان رسید. من
این قسمت ها رو که براتون توضیح دادم رو دوختم. ببینید چقدر اینجاها قسمت ها منظم در اومده. دکمه ها رو دوختم. من این قسمت رو دوستان ببینید من یه جا دکمه دیگه اضافه کرده بودم، این رو باید درست بکنم، یعنی اصلا نیازی به جا دکمه نیستش، چون که من تصمیم گرفته بودم از اولم جا دکمه نزنم، چون که این کلاه به این صورت قرار میگیره. دوستان ببینید این قسمتش باز هستش، نیازی نیست. شما اگر بافتید دیگه این جا دکمه رو نمیخواد بزنید. و بعد بافت ما به این شکل در اومده و این برای بچه‌ای که 1.5 ساله هستش مناسب شده. اگر شما بخواید مثلا برای بچه 2 ساله هم ببافید، ببینید این قسمت ها پهن هستش و نیازی نیستش که شما دونه اضافه کنید. قد لباس رو باید بلند بکنید و قد آستین رو بلند بکنید. کلاهش هم باید یه مثلا قدش رو بلندتر بکنید، وگرنه دونه ها به همون اندازه کافی هستش با همین نخی که من براتون توضیح دادم اگر ببافید. و اینکه اندازه ها رو براتون بگم، مترم رو بیارم. خب از قد لباس شروع میکنیم، از قسمت سرشونه تا ابتدای کارمون رو شروع میکنیم. 40 سانتی متر هستش و بعد از قسمت زیر بغل، یعنی از قسمتی که کشباف هستش و 3 تا رج هم ساده بافته بودیم، از این قسمت از زیر بغل این قسمت میشه 27 سانتی متر شده. و بعد آستین رو اندازه میگیرم، از قسمتی که دوختیم اندازه میگیرم من آستین رو 29 سانتی متر یا حتی 30 سانتی متر هستش. و اگر بخوایم از قسمت کلاه یعنی از سرشونه اندازه بگیریم 35 سانتی متر شده. از قسمت زیر بغل اندازه بگیرم 21.5 حدوداً انقدر شده. و کلاهش رو هم چجوری اندازه بگیرم براتون. کلاه رو من به این صورت در میارم و از این قسمت که دونه اضافه کردیم براتون اندازه میگیرم. ببخشید 19 سانتی متر هستش. 19 سانتی متر هستش و بافت ما به پایان رسید. دوستان اگر خوشتون اومد عضو کانال من بشید و اگر نظری داشتید، انتقادی، پیشنهادی داشتید در کامنت ها برام بنویسید و اگر سوالی هم داشتید بپرسید، تا اونجا که بتونم کمکتون میکنم. امیدوارم که از این بافت لذت برده باشید، شما هم ببافید و لذت ببرید. دوستان مثل همیشه براتون آرزوی سلامتی میکنم. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید دوستان. تا هفته دیگه که یه لباس دیگه رو براتون آماده میکنم. خدا نگهدار.